سلام و درود به همسفرهای عزیزمون. اگه ولاگای قبلی راجع به کشور لیبی رو دیده باشید میدونید که این کشور خیلی فراتر از 42 سال دیکتاتوری قذافی و جنگ‌های داخلی اخیره. و حالا این ولاگ میخوایم بریم این موضوع براتون حتی شفافتر هم بکنیم و ببینید که اینجا یکی از غنی‌ترین کشورهاست از لحاظ آثار تاریخی. میخوایم بریم به یه شهر رومی سر بزنیم که یکی از سالم مونده ترین شهرهای رومیه که نمونهش حتی توی خود اروپا هم خیلی کمه. همچنین میخوایم بریم وایب محلی این کشور رو توی بازار ماهیات تجربه کنیم که به نظر من یکی از لذت بخشترین بخشای این سفرمون بوده. من نیکا هستم. من حسین از کانال پرشین اکسپلوررز. با ما و دوست عزیزمون یوشیتا همراه باشید در این کشور زیبا. یوشیتا هم یکی از خفن‌ترین جهانگرداست که تونستیم این سفر رو با هم دیگه برنامه‌ریزی کنیم. بریم با هم دیگه قسمت 4 از سفر لیبی رو ببینیم. بزن بریم. حالا بیاین 2500-600 سال برگردیم عقب. این یکی ببین کوسه ها رو ردیف کرده، اینجا ماهیتونش رو گذاشته. اینا یه جور توالت فرنگی‌های قدیمی بوده که رومیای باستان استفاده می‌کردن. حالا رسیدیم به معبد God of Power یعنی هرکولس. این یهو وحشت میکرده و همونجا بچه رو میزایده. کاربرد خدای این بوده. امروز صبح از هتل زدیم بیرون اومدیم اول از همه با بازار ماهی فروشه شروع کنیم. من کلاً یه علاقه خیلی زیادی به بازار ماهی‌ها دارم تو هر کشور، چون احساس می‌کنم یکی از پر جنب و جوش‌ترین و محلی‌ترین جاهاییه که آدم میتونه بره ببینه و مردم رو تجربه کنه. آره سریع برو، حواسم نبود. Lasciali! Lasciali! Qui, ma vai, aspetta, ببین چقدر کوسه همینجوری گذاشتم، طرفم داره همینجوری پشت سر هم کوسه ها رو تمیز میکنه. شکار تا حالا گوشت کوسه رو اینجوری تو خود ماهی ندیده بودم، همیشه فقط گوشت تیکه شدهش رو خورده بودم جای مختلف. کوسه های کوچولوه. خیلی گنده شبیه اون ماهی است که میگه SpongeBob SquarePants. نه؟ Who lives in a pineapple under the sea? SpongeBob. Drop on the deck and flop like a fish! Ready? سلام. عليكم السلام. عبدو. My name Abdu. عبدالله. Hussein. Hussein. Yes, Yes. My name Hussein from Iran. Iran. Oh, Iran. Thank you. Welcome. جمیله. Beautiful. هي بتاع الجاري الصغير في تنوت جرادوت تنوت طول خاص اینا ساردینه ها. Very good. Welcome.
اینجا قسمت محل تمیزکاریه که دیگه میبرن و اونجا ماهیاشون رو تحویل میدن برای تمیزکاری. سلام. این شکلی تمیز میکنه. كيف حالك؟ صباح الخير. كيف حالك انت؟ الحمد لله. الحمدلله. موهاش چقدر قشنگه. ایشالله مبارکش باشه. اینجا هم اسم بازار نوشته. سوق یعنی بازار، بازار دروازه دریا. اسماک هم که میشه ماهیا. بیا بیا که تو لالای لای. بیا شدم در غم تو سودایی، درا درا که به جان آمدم ز تنهایی. یه سری خرگوش بیچاره پیدا کرد. خوش خرگوش صغیر خرگوش کبیر. از چیش میترسی؟ اگه سوسمانه نه خرگوش آخه میدونی که جن تو جسمشونه. چرا؟ آره نیدی دیو در و دیوار همه جا رو میخوره، همه سیما رو میکنه. یه شیطان درونی دارن. چیه داشت ای؟ تو کیف جام میشه. رسیدیم به مقصد اصلی بیرون شهر امروزمون، شهر رومی سابراتا، و این مامورای سکیوریتی هم بلافاصله همزمان با ما رسیدن. اینجا یه راهنمای محلی باز داریم از خود این منطقه. Yes, welcome. Yes. Hey, what was your name again? How are you? Nice to meet you. Abdul. Abdul. Abdul, yes. Yes, nice to meet you. Welcome. Come. قراره که ایشون برامون اینجا رو کامل توضیح بده و ببرتون نقاط مختلف این شهر رومی. نگاه شانس رو ببین اومدیم اینجا چقدر هوا سرده. هممون با این وضعیت باید بریم از این شهر رومی دیدار کنیم. احتمالا تو ولاگ آخر تونس دیده باشین که رفتیم یه شهری به اسم دوگا که اونجا میگفتیم یکی از سالمترین شهرهای رومی بازمانده است و میشه توش حال و هوای زندگی رومی تو قدیم رو تصور کرد. و حالا اومدیم یه جای دیگه، این دفعه توی لیبی، شهر سابراتا که اینجا هم یکی از شهرهای رومیه که خیلی خوب مونده و دقیقا مثل همون تونس که وقتی رفتیم هوا بادی و سرد و افتضاح بود، اینجا هم باز دوباره شانسمون همون شد. The old city's name Tyre and Sidon. This is a world map. کل نقشه شمال آفریقا رو برامون ترسیم کرد اینجا. This is Saudi Arabia. حالا رفت سراغ عربستان و بخش غرب آسیا. من شبیه حیوانات مختلف میبینم این نقاشی رو. This is Arab world map. This is Arab world map. آربولد؟ Yes. Arab world map. آها. میگه فونیشیانا
یا کنعانیان از سمت لبنان اومدن، Gulf of Sirte here. رسیدن به خلیج سرت. این آقا الان یه 20 دقیقه داشت برامون قصه تعریف میکرد به قید تصویر روی نقشه‌ای که خودش رو زمین کشید. اینجا مثلا تونس، گفتش که این فونیشیانا مرکز اصلیشون تو کارتاژ بوده که توی ولاگای تونس راجبش صحبت کردیم. اونجا کارتاژ و این طرف قشنگ بغلش لیبیه، این طرف تریپولی یا ترابلس و اون طرف هم بنغازیه. برای اون توضیح داد که این ولی یونانیا از این طرف اومدن اینجا، همونطور که تو ولاگ اول توضیح دادم یونانیا توی تاریخ لیبی تاثیر زیادی داشتن، چون اون طرف فونیشیانا بودن که در واقع اصالتا همون کنعانیایی هستن که از یونان اومدن این توی ناحیه شمال آفریقا. یونانیا هم از این ور وارد میشن و بعد از اون هم دیگه رومیا میان و این ساختارهای رومی توی کارتاژ و الان توی سابراتا هستیم توی این نواحی میسازن که الان یکی از اون شهرهای رومی خیلی سالم مونده رو میخوایم بریم ببینیم. یه چیز خیلی بامزه دیگه اینه که هر جا میریم پلیسای اون منطقه میان و از همون عکس میگیرن که فکر هم با همون هم از همون که توی نمیدونم برای پرونده توریسممون انگار هر توریستی که میاد اینجا یه پرونده‌ای داره که همه جاهایی که رفته باید مستند بشه. همیشه هم علاقه نشون میدن که با همون سلفی و اینا هم بگیرن، واسه همین شاید هم صرفا از روی علاقه شون باشه. با کفگیر و علاقه. آره. شبیه لیبیا نیست؟ آره نوری؟ Yes, ها؟ Good. آره؟ آره. Yes. Speak English. آره. Yes. No, you speak Farsi, don't you? No, yes. نه. You speak Farsi. اینجا الان آثار یه خونه یکی از خانواده‌های خیلی پولدار می‌بینیم که برای خودشون حمام خصوصی داشتن. There's a furnace or fire here. There's a water boiler. When the water change to the steam circulation to the steam room and hot room by terracotta by these original pipes here. You can see. After the steam room, go to the hot room. When the get home and then come to warm room. This is warm here. After warm room, this is frigidarium. This is frigidarium room here. You can see. After frigidarium, swimming pool, there is relax place for dry and for drink water and everything using over there. They were very, very poor people before oil. میگه این لیبیانا انقدر فقیر بودن که قبل از کشف نفت اینا هیچی نداشتن، خیلی فقیر بودن و حتی صابون نداشتن. برای شستشوی لباسشون این سبزه ها رو میکاشتن که به صورت صابون فشارش میدادن، میتونست تمیز کنه لباساشون رو. ماده شوینده ازش در میاد. خیلی جالبه. اسمش هم هست گسول یا قسول، از مثل که غسل و اینا میاد. یه کمپانی صابون سازی هم ساختن که اسم برندش هم دقیقاً به همین اسم این گیاهه. حالا بیاین 2500-600 سال برگردیم عقب، زمان پونیکا، قبل از اینکه رومیا بیان اینجا و زندگی تو اون زمان رو تصور کنیم توی این پونیک سکوئر یا میدون پونیک که به نسبت یه سری از آثار اون زمان رو میشه دید قبل از اینکه رومیا بیان خراب کنن و روش یه شهر دیگه بسازن. حالا دلیل اینکه اینجا یه سری آثار قبل رومی و آثار پونیکا رو میتونیم ببینیم اینه که حالا قبلا توی ولاگای تونس توضیح داده بودیم که رومیا وقتی اومدن تمام اون آثار پونیک و کارتاژ و همه چی رو از بین بردن و روش شهر رو ساختن. حالا اینجا یه کم فاصله داشته، یه سری از قطعاتش سالمتر مونده و تونستن با اون قطعات یه سری از آثار پونیکا یا فونیشیانا که در واقع پونیکا نوادگان فونیشیانا بودن اینا رو بازسازی کنن و بشه یه کم زندگی تو اون زمان تصور کرد. این میدونی که می‌بینیم جایی بوده که کلی توش شلوغ پلوغیا و انرژی شهر و اتفاقای شهر برقرار بوده. اون طرف یه سری مغازه‌های کوچولو بوده توی این قسمت از میدون و همچنین گفتش که یه دونه تاورن بوده، یه مرکز
شرابخوری و دور همی همه این طرف بوده. این وسط میدون مرکز قربانی کردن و قرار دادن خاکستر قربانیاشون بوده. خیلی اگه برگردیم عقب میگن که بچه‌ها رو قربانی میکردن توی آیین فونیشیانا، که توی تونس هم رفته بودیم توی کارتاژ قبرستونی دیدیم که میگفتن که اینا اینجا بچه‌ها رو قربانی میکردن و خاک میکردن. منتها همونجا توضیح دادیم که این داستانا رو شاید رومیا براشون در آورده باشن که بگن اینا خیلی آدمای وحشی بودن و ما حق داشتیم که بیایم کلا بگیریم این ناحیه رو. معلوم نیست واقعیت چیه، ولی میگن که اوایل بچه‌ها رو قربانی میکردن، خاکستراشون رو میآوردن میذاشتن اینجا، مخصوصا بچه‌های خانواده‌های اشرافی و بعدنا این رسم رو تغییر میدن به قربانی کردن و سوزوندن حیوونا و گذاشتن خاکسترشون روی این ساختاری که تو انگلیسی بهش میگن التار. اگه فارسیشو میدونین لطفاً تو کامنت ها برامون بنویسین. این طرف وارد شهر میشیم که این قسمت شهر هم میبینیم الان این وسط یه سری از این ستونای رومی اومده، یه ذره ساختارش از فونیشیان یا پونیک به رومی تغییر پیدا کرد، ولی اون شهری که پشتش میبینیم دقیقاً همون سبک پونیکه که حالا اون مقدارش که تخریب شده بعدن رومیا دوباره اومدن و همون سبک ساختن و با همون مواد اولیه، به خاطر همین میشه همون شهر پونیک رو در واقع اینجا دید. و یکم بریم عقب‌تر یه چیز خیلی جالبی می‌بینیم که اون برجه در واقع یه دونه آرامگاه به سبک پونیک، به خاطر اینکه تونستن تمام قطعات این آرامگاهی که معلوم هم نیست حتی آرامگاه کی بوده، یه شخصیت مهمی بوده، ولی مهم اون ساختارشه که تونستن تمام قطعاتش رو پیدا کنن و بزنن سر هم و بازسازیش کنن و الان میتونیم یکی از آثارهای 2600 ساله پونیکا قبل از اینکه رومیا بیان و اونجا بریم ببینیم. خدای پونیکا هم حتی اونجا سر جای خودش قرار بدن که الان میخوایم بریم ببینیمش. این لایه رویی که درست میکردن که محافظ باشه روی ساختموناشون ترکیب خیلی جالبی داره، مخصوص همین ناحیه است. توی همین ناحیه پونیکا و کارتاژ و اینا استفاده میشده و گفتش که از پودر شن به اضافه سیشل، همین صدفای ماهیای ریز دریایی، به اضافه جیپسیون چی بود؟ شما توضیح بده. اینترنشنال ورد اینترنشناله. آره چطور میشه نفهمی؟ ژیپسیون. آره خلاصه واکنشش وقتی ما پرسیدیم جیپسیون چیه این بود که کلمه بین المللیه چطور نمیدونی. خلاصه اونم یکی از موادیه که باهاش این پلاسترها رو درست کردن که ویژگی شخصیتی معماری‌های پونیکه که بعداً رومی‌ها هم اومدن ازش استفاده کردن. اینجا هم آثار موزاییک‌های رومی رو میتونیم ببینیم که اگه یادتون باشه توی ولاگ تونس وقتی تونس رفته بودیم که رفتیم خفن‌ترین موزه نگهداری این موزاییک‌های رومی رو دیدن کردیم. رسیدیم به مرقد پونیکی که البته توی عربی چون پ ندارن نوشته ذریح البونیقی و این اثر به نظر من خفن‌ترین اثر این شهر رومیه، با اون که خودش یه اثر رومی نیست، به خاطر اینکه بیشتر از اونه و مال دورانی هست که اثرهای تاریخی زیادی ازش پیدا نمیشه توی دنیا. یعنی فکر کن یکی از سالمترین و بزرگترین اثرهایی که از یه تمدن بزرگی که تمام آثارش پاک شده رو الان اینجا داریم میبینیم. The road is original? Yeah, road is original to top over there. Start rebuilt from the columns, start rebuilt. It was high 18 meters. 18 meters. این طرفش از این زاویه اون وسط عکس هرکول رو میبینیم و با اون که هرکول مال افسانه های یونانی و رومیه، پونیکا هم دقیقاً همین شخصیت رو به همین اسم داشتن که تبادل فرهنگ رو نشون میده بینشون. با اون که خیلی با هم دیگه جنگ داشتن و رقابت، این تبادل فرهنگ رو هم داشتن. و اونجا عکس جنگ هرکول با یه دونه شیر رو میبینیم اون وسط و شکست دادن شیر. آقا پلیس چه ابهتی داره، رفته با نیکا و یوشیتا وایساده داره عکس میگیره. خیلی باحاله این پلیسای محلی جای مختلف لیبی که میریم. نه این آره این خیلی خارجیه.
میگم شنگوله میگی نه همینجوری یهو میزنه رو خنده. واسه این خندید پس. حالا از این زاویه میتونیم این خونه های قدیمی پونیکی و رومی رو ببینیم در کنار این برجی که اون طرفش یکی دیگه از طرحهای سگانه این برج رو میشه دید. این خدای عجیب غریبی که وسط اونجا دیده میشه که میگن خدای پونیکاست، قیافه خیلی زشتی داره و یه افسانه‌ای دارن میگن که موقعی که یه زنی حامله بوده و بچهش به دنیا نمی اومده، این خدا رو وقتی که می آوردن جلوی صورتش این یهو وحشت میکرده و همونجا بچه رو میزایده. کاربرد خدا این بوده. حالا ولی خب افسانه است دیگه این قضیه، ولی جالبه که وسط این برج عکس اون خدای وحشتناکشون رو زدن. شاید باورتون نشه ولی این علامتی که اینجا میبینین واقعا اوریجینال مال 2500-600 سال پیش و به معنی اینه که از اون طرف اگه بری میرسی به فاحشه خونه. واقعا؟ آره. اینجا بخشی از یه آسیاب گندم قدیمی رو میبینیم. نزدیک آب شدیم ما. خیلی قشنگ شد. این شهر سابراتا 7 تا معبد داره که الان اومدیم تو یکی از این معابد به اسم ساوت فورم تمپل. این یکی معبد رو نمیدونن که اصلا منسوب به چه خدایی هست، به خاطر همین میگن آنونه، ولی میتونیم آثارش رو ببینیم. این الان بالای معبده که بالای یه همچین ستونایی باید قرار بگیره که الان افتاده. این زمینش که میبینیم الان مرمر اصلیه، مرمر اوریجیناله. به این ستونای این رنگی هم که معروفه به این که رنگش شبیه برگ پیازه میگن سیبولینو، ستونای سیبولینو. این هم باز مرمر اصلی که این پایینش سالم مونده ولی بالاهاش توسط زلزله خراب شده. به اینجا میگن فاونتن سکوئر، میدون فواره، و اینجا هم یکی از فواره های متعدد این شهره که الان میتونیم ببینیم. فاونتن آف فلاویوس تولوس. فلاویوس تولوس هم راهنمای گفتش که یه رومی اشرافی بوده که این فواره رو افتتاح کرده. الان رسیدیم به یه معبد رومی دیگه. این معبد رومی کلا اینجوری ساختارش که سالن، یعنی انگار یه حالت مربعی شکل داره، بعد اون طرفش یه دونه پلتفرم داره، یه دونه سکو داره. و این الان راهنمامون داشت توضیح میداد که یه تفاوت این معبدهای رومی و هلنیستیک که در واقع از ترکیب رومی و یونانی و اینا حاصل شده اینه که اینا هلنیستیکا سکوشون رو این وسط میذارن و رومیا سکو رو الان اون طرف میذارن و اینا ستونای مرمری توی 3 ضلعش قرار داره و این سبک هلنیستیکی این ستونا توی 4 تا ضلعش بودن و جنسشون هم از جنس سنگ ماسه است که دورش با آهک پوشیده شده. حالا این سکوی مربوط به این معبدای سبک رومیه. اون جزیره‌ای که اونجا می‌بینیم هم راهنما توضیح داد که اون دروازه اولیه شهر بوده. در واقع جزیره نیست ولی یه سونامی که اومده سال 360 میلادی کل این قسمت ساحلی این شهر غرق شده. تفاوت این معبدای رومی و هلنیستیکو که توضیح دادم اون موقع، الان اینجا یه دونه هلنیستیکش رو می‌بینیم که این ستونا دور تا دورشه و این سکو وسطشه و جنس ستونا هم که دیگه فرق داره، مرمری نیست و از سنگ ماسه و آهک درست شده. دوشیدا انرژی گرفت. انرژی ردبول به شما بال میده. ستونای رومی به شما بال میده. نه این ردبول خورده کلک. یه دونه تو ماشین داشتیم فکر کنم همونو خورده. من خوردمشونو. انرژی میخوام بدم بهت. منم رانی بخورم. یه رانی بگیرم اومده.
تو که از اول تا الان داری آتیش میسوزونی. یه بار تو زندگی اومدیم لیبی نه چی میگی؟ بر فراز ستونهای این معبد چه خوشگله این قسمت. شهرداری بوده اینجا. What's that arch over there? What's the arch? What is it? Decoration for the building. Ah, decoration for municipality. Yes. Important place. مجلس البلدی. اینجا یک کارگاه اوریجینال تولید روغن زیتون تو زمان رومی‌ها رو می‌بینیم. اینجا یه ظرف سیمانی گنده است که توش زیتون خام رو پرس می‌کردن و بعد حاصلش رو می‌آوردن این طرف برای خالص سازی. اینجا می‌آوردن توش آب گرم می‌ریختن. آب گرمه باعث می‌شده که چون با روغن قاطی نمی‌شده روغنا بیاد رو و آبه بره با ناخالصی‌ها ترکیب بشه و جدا بشه کامل از روغن زیتونه. بعد روغنا رو میگرفتن توی ظرفای کوزه شکل بزرگ میکردن، همینجا میذاشتنشون توی قایق و میفرستادنش سمت ایتالیای امروزی که در واقع مرکز اصلی امپراتوری رومی بوده. به این خیابونه هم میگن خیابون پرس کردن زیتون. Office. Agency. Agency? Yes. Agency. What did the agency do? Tourism? No, the trading. Trading. آقا میگه اینجا آژانس بوده، آژانس تجارت. کل این خیابون تعلق داشته به کارهای مختلفی که برای تولید روغن زیتون انجام میشده، از کارهای اداری گرفته تا ذخیره کردن و پرس کردن و انبار کردن و اینجور چیزا. حالا رسیدیم به قسمت حمامات البحر. اینجا حمام عمومیه. خب توی قسمت حمام این مجتمع هستیم که این قسمت بزرگ کلش توالت عمومی بوده. اینا یه جور توالت فرنگی‌های قدیمی بوده که رومیای باستان استفاده می‌کردن برای دستشویی کردن و همینجوری بغل هم عمومی هم بوده. کنار هم میشستن زن و مرد قاطی و یه چیزایی مثل حوله یا پارچه هم دورشون میپیچیدن که باعث می‌شده چیزی معلوم نباشه. خیلی جالبه، نگاه کن با ویوی دریای مدیترانه میشستن دستشویی میکردن و معاشرت میکردن. فرهنگ جالبی بوده اون دوران. تازه این قسمت فقط توالت عمومی میشه دیگه، بقیهش که حمام و ایناست. طبق نقشه‌ای که از این شهر ترسیم کردن، اینجا گفتش که فاحشه خونشه، چون یه مجموعه بزرگ با اتاقای کوچولو کوچولو، به خاطر همین و با استناد به چیزای دیگه که وارد جزئیات نشد گفتش که اینجا فاحشه خونه شهر بوده. حالا رسیدیم به معبد God of Power یعنی هرکولس. هرکول اینجا معبدشه و اینی که میبینین کله یه شیره و مثل که اونم قبلا هرکول بوده. His eyes are lion here.
This back legs of the lion and his shoulder. یکی این کلا این سنگبالایی هرکوله خیلی تصورای خیلی قوی هم انجام میده این لیدرمون. اصلا یه چیزی نمیدونم چی زده ولی کلا اینو میگه این شولدر هرکوله. اینم حالا انتونا Back legs of the lion. پاهای پشتی شیر است. چی زدی دقیقا؟ واقعا قدرت تخیلش بالاه. اصلا یه چیزایی گفت توی این مسیر که با عقل جنم نمیرسه. این هم باز حموم عمومیه. Nice mosaic. Two portraits of the mosaic is removed from here, one and another one, two here. It was here now in the Roman Museum, separate Roman Museum here. اینجا این موزاییکایی که اینجا بوده روش علامت دمپایی و اینا بوده که الان کندن بردن تو موزه اینجا، موزه موزاییکیش، و از اینجا تشخیص میدادن که این اتاقای حمومش چه کاربردایی داشته و کجا حموم بوده. اشتباه نشه این علامت نازی نیست، این برعکسه و این علامت خیلی قدیمی تره. What is the sign? Indian. Indian. Why is there Indian sign here? Indians also there is Roman around all the world. Yeah. پس رومیا رفتن از هندیای همچین علامتی رو اقتباس کردن آوردن اینجا. رسیدیم به آمفی‌تئاتر رومی این شهر. اینجا سال 180 میلادی ساخته شده بوده ولی 150-60 سال بعدش یه زلزله سونامی اینجا میاد که قبلا صحبت کردیم راجع بهش که بیشتر این شهر غرق میشه توی دریای مدیترانه. این آمفی‌تئاتر رومی هم خراب میشه ولی قطعه هاشو بعداً پیدا کردن توی سال 1930 خورده‌ای شروع کردن به ساختنش، به بازسازیش و اون موقع مستعمره ایتالیا بوده. خود موسولینی دیکتاتور ایتالیا میاد اینجا افتتاحش میکنه بعد از اینکه با قطعاتی که پیدا کردن بازسازیش میکنن و البته لابلاش میبینیم که یه سری از قطعاتش رو مجبور شدن با قطعات جدیدتر تکمیل کنن تا بالاخره این سازه بتونه دوباره ساخته بشه و اون حس و حال قدیمی خودش رو دوباره به دست بیاره. و خب طبیعیه که تمام شهرهای رومی، تمام شهرهای باستانی رومی که تا حالا ما بهشون سفر کردیم یه آمفی‌تئاتر رومی هم دارن. مال این شهر هم که فوق‌العاده زیبا و باشکوهه. شکل ماهی هم داره اینجا. آره خیلی باحاله اینم نگاه. اینو چون اومدن قشنگ قطعاتش رو پیدا کردن ساختن، حتی از بقیه آمفی‌تئاترایی که قبلا رفتیم بیشتر میتونی این سازه هایی که جلوی این تئاتر میذاشتن رو ببینی. خوشگله همه چی اینجا، حتی طبیعتش هم خوبه. اینم از زاویه پشت این آمفی‌تئاتر که این قسمت شبیه کلاسیومه، قسمت سمت چپش. حیفی از اینجا خوب نمیتونیم آبو ببینیم، خیلی زیباست.
فرشای موزاییکی رو از اینجا می‌بینیم. اونایش که نرفته تو موزه هنوز اینجاست. نمیدونم طبیعی بود من اینجا تاج محل بیاد تو ذهنم این وسط یا نه. اینم موزه کلاسیکشه که دیگه ما وارد موزه نمیشیم. بای. دو عدد گرسنه رو اینجا میبینیم. ساعت 3 بعد از ظهره، هنوز غذا نخوردیم ولی چون که غذاهای تریپولی بهتره گفتیم برگردیم بریم اونجا غذا بخوریم. چقدر راه داریم؟ آره 1 ساعت و نیم راه داریم. منتها الان اومدیم تنقلات بگیریم. بچه‌ام حمله کردن میگن وقتی که گشنته خرید نکن. الان ما فکر کنم کل این مغازه رو خالی کنیم. برگشتیم به شهر ترابلوس. اومدیم اینجا غذا دریایی بخوریم کنار این شبه جزیره. اینجا متاسفانه یه سری آدم بی فرهنگ آشغال ریختن. اینجا می‌بینین که اون طرف این شبه جزیره یه دیوار قلعه مانند کشیدن، مثل اینکه یعنی حالت قلعه دفاعی هم داشته این ساختاری که اینجا می‌بینین. حالا ما میریم داخلش برای ماهی خوری. کنوز مراکش. اوه اینجا رو ببین. شکران. Thank you. حسین میگه این خوشمزه است و این ولی به نظرم اینو بگیریم که درازه. باش. Which one? This one? This is fresh? Fresh? Okay. اینم بگیریم. این یکی ببین کوسه ها رو ردیف کرده، اینجا ماهیتونش رو گذاشته. اینم که از این ماهی کمخواره. آره همه کوسه رو ببین. آره اولeo. Just oleo. From Iran? Yes. No. Thank you. چقدر اینا کوسه میخورن، همشون کوسه دارن.
Hi, how are you? What's your name? Majid. Majid? Majid, yeah. Yeah, I'm Hussein from Iran. Welcome to Libya. Thank you so much. Hi. What's your name? What? Muntasir? Oh, very nice. You like Tripoli? Yeah, very nice. Oh, قرشه اینو بخوری؟ Fresh. Oh, okay, very nice. Yeah. San Pedro. San Pedro. Italian. Yes. San Pedro. Majid, I have a question for you. What do Libyan people think about Iran? I like Iran, really. I see Iran in the media. I need to visit Iran, inshallah. Nearly, inshallah. Welcome to Tripoli, Libya. Thank you so much. Very nice to meet you. Nice to meet you too. Thank you. Bye bye. Bye bye. واو خیلی حال و هوای اینجا رو دوست دارم. نگاه کن. عالیه. مثلا اینا که دور هم نشستن دارن غذا میخورن خیلی باحاله. Assalamu alaikum. Alaikum assalam. What's your name? Ala Khadraoui, Tunisia. Oh, you're Tunisian. Tunisia. Very nice to meet you. No. You know, we went to Tunisia before coming to Libya. Yeah. We came from Tunis. Yes. Yeah. Do you like Libya more or Tunisia? Tunisia. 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 But you live here? You live in Libya? Yes. Oh, okay. Very nice. No. قراره که ایشون برامون یه همچین ماهی‌هایی رو کباب کنه و بذاریم برک. حالا نمیدونم بدیم به این یا بدیم به یکی از بغلی‌ها، هر کدوم آزاد باشه. این گربه چقدر توپله، معلومه حسابی بهش ماهی رسیده. می‌بینی چقدر ماهی رسیده بهش؟ قشنگ دیگه از حالت این پلنگه دیگه، گربه نیست. و گنده شده. قشنگ گربه ها مثل لرد میمونن اینجا. ها چی میگی؟ Salam alaikum. Ça va? Lady hacking got it before. به به غذاهامون رسید. انواع و اقسام ماهی‌ها و اختاپوس‌ها و قسمت‌های مختلف این ماهی دهنم آب افتاد. جای همگیتون خالی. امیدوارم که شما هم به زودی یه ماهی خوشگلی بزنید. خب این تعداد ماهی هم داریم میبریم برای گربه های اینجا. ما دنبال گربه های نحیفی هستیم که بهشون حقشون توسط گربه های خیلی درشت خورده شده. پس بریم دنبال گربه گردی، گربه های نحیف رو پیدا کنیم و این گوشت رو بدیم بهشون. همشون چاق و چله هن البته.
ماهیمون رو خوردیم، حسابی حال کردیم و الان غروب رو داریم در این صحنه. دلش برای ما تنگ شد. آیه هشام بیا به دنبالم. بیا به بالینم آی انار انار بیا به بالین گل نار بیا به بالینم. اینجا رو ببینید. آخه این خانومه اومده اینجا فارغ التحصیلیشو فیلم و عکس بگیره. حالا برای چای قهوه بعد غذا اومدیم توی این کافه خوشگل مشکل. همش داریم میخوریم اولا از همه. دوما که ببینید چقدر اینجا قشنگه، کلی عتیقجات داره. روز اول اومدیم اینجا ولی نیومدیم چی بخوریم و قسمت خیلی جذابش برای من اون چمدونای قدیمیشه. حلوا thank you. اینجا قهرمانان آینده فوتسال لیبی رو می‌بینیم دارن با هم دیگه تمرین میکنن از سن پایین. به نزدیک بود، خیلی نزدیک بود. غریب ممکنه بخوره یعنی تو سر ما. نه اینجا تاق مارکوس اوریلیوسه که تو ولاگ اول اسمش شنیدید. Any city? No. And I hope to visit there. Any famous person? Is there نشیتا درباره ایران ازشون پرسید. Doctors? Yes. TikTok. Yes. We love Libya. Very nice country. I hope you enjoy your travel. Thank you. شکران. کلاهش مخصوص لیبیه. Oh, nice hat. Buskun. Yes, name Buskun. Oh, very nice. ماشاءالله جمیله. Libya. We love Libya. میا. مطعم آسام کنار قوس مارکوس. 5 ستاره هم
قشنگ میتونست باشه. آره. الان هیچی نمیبینی. اونقدر قایق روی آب. هلو. welcome to Libya. شو رايك في ليبيا؟ Very much. Yeah, مية ليبيا. ما شاء الله حتى جيب الماي بسرعة. We love Libya. تطلع فيديو. تطلع فيديو. Oh, nice. My name is Hussein. Where do you come from? You are from Iran. What's going on? Oh, that's very good. Nice to meet you. What's your name? إن شاء الله ليبيا. فانتاز لكن مش بتاكل ليبيا. How was your being in Libya? Okay. خليكم مع بعض. انستغرام. Okay, tack. Be together. بچگی حسینه. ما یه دونه بچه بلاگر اینجا دیدیم دیگه گفتیم باهاش صحبت کنیم اومد با ما صحبت کنه و خیلی انگلیسیش خوب نیست. Okay, what's your favorite city in Libya? ليبيا. ترجموا لي Your favorite أفضل city? مدينة في ليبيا أحسن مدينة ليبيا. تريبولي أنا مسلاطة بحر. Tripoli. Tripoli? The capital of Libya. How old are you? How old are you? 16? Nice. What's your name? رقم من حدا. تابعوني حق على الانستا ولادة. So how old are you? How old are you? 21. What's your name? My name is Ali. Ali? Yes. Are you from here? Yes. My name So what's your favorite city in Libya? My favorite city is Tripoli. It's the Tripoli? capital. Really? Yes. Why? Because Why? it's the capital. Oh, because it's capital? Yes. Okay, nice. What's your favorite restaurant in Tripoli? Restaurants in Tripoli. There's a shop. We have very good meals. You have to try it. Okay. Go in Jraba city. Okay, Jraba street I mean. There's a lot of restaurant. You have to try it. آقا حسابی با این رفیقمون گپ زدیم. Very nice to meet you. Thank you to so meet you, much. Hussein. Yeah. Bye. Bye. Thank you. Bye. برگشتیم هتلمون طبقه 8 هتل نشستیم با این دوستمون امجد و رفیقش که دیگه چند دقیقه پیش رفت خونه. نشستیم حسابی گپ مفصل زدیم، کلی ازشون یاد گرفتیم. انقدر که دیگه نیکا خوابش میومد رفته خوابیده، ولی من و یوشیتا همینجوری نشستیم حسابی اطلاعاتشو چیز تخلیه کردیم دیگه. بعد حالا می‌خواستیم که یه سوال آخر ازش بپرسیم این دفعه برای در مورد موضوعی که شاید برای خیلیاتون جالب باشه، واسه همین دیگه به انگلیسی ازش میپرسم. Hey Amjad, first of all, thank you so much for sharing so much information with us. It's been a pleasure learning from you. Thank you so much. I have one question that I'm sure our audience would be very interested in hearing about. What's the first thing that comes to people's minds when they think about Iran and Iranian people? I think for Libyan as a Muslim country or as a Sunni Muslim country, DC is the most major Shia country in the Middle East and Islam and Muslim world. And there's another thing that they think they are not the same ethnicity. You know that Lebanon is Arab, so they feel that they have different language and they have different ethnicity. And all the factories and that Iranian are professional. So do you think that this knowledge that the Iranians are Shia, or like the fact that the Iranian regime has some problems with like some other countries, do you think that could cause some negative impression of Iranians if they see an Iranian? Because honestly, I didn't feel it. We've been traveling for many days in Libya now, and we always say we're from Iran. If anyone asks, we always say we're from Iran. I didn't feel any negative energy. Do you think there could be some negative impression that they try to hide, or is it just that they think about all of that stuff without having any negative impression at all? You know, Libyan in general way, they welcome any foreign people. They welcome that, and they attempt to try to see what's the difference between them, what's the different culture, what's the different
lifestyle that other foreign people that come to our country. I think as a general, there is no negative impression about any foreign people. But you know, when they, I think, as a concept, the most of Lebanon has conservative or semi-conservative people. So when they feel that you have that strong beliefs, Shia beliefs, and they want to expand that in our society, maybe they have a fear of that, you know. But I think if you just feel or think that you come here just for tourism or as a tourist, you want to see the special places of Libya, I think they will welcome you. I think there is no any negative thing you can feel about that. Okay, very nice. Thank you so much. شما سوالی نداشتی بپرسی؟ سوال آخری؟ حسابی سوالاتو پرسیدی دیگه. آره بچه‌ها خیلی وقت داریم صحبت میکنیم، فقط این سوال آخر نگه داشتم که شما هم در جریانش باشین. سوالای دیگه که یکم راجع به شرایط کنونی و سابق لیبی بود که حالا قبلا راجع بهش صحبت کردیم و حالا با اطلاعات جدید سعی میکنم که در ادامه ولاگ‌های لیبی راجع به اون چیزای جدیدی که یاد گرفتیم هم صحبت کنیم. Thank you so much. Okay, thank you. So nice to meet you. We have nice to meet you. We have a pleasure to see Iranian here in Libya. They want to watch the other face of Libya, and we are very pleasure to see you here. Thank you so much. It's a pleasure to be here. Okay, thank you.